کوثر جان، ببین، با دقت به حرفام گوش کن. راستش وسیم باید فوراً برمیگشت آمریکا. به خاطر همینم برادر وجاهت به برادرت زنگ زد و گفت که بی خیال عروسی این 2 نفر بشی. خیلی عذرخواهی کرد. نگران نباش. من میدونم تو الان چه حالی داری. واقعیت اینه که سنم نمیتونه با وسیم ازدواج کنه. چی داری میگی خواهر؟ برادرت بهم سپرد که این خبر رو بهت بدم. اما نگران نباش. میدونم که سنم یه خواستگار بهتر پیدا میکنه ایشالله. ببین کوثر، این قسمت